فرید تویی؟ آره، باید باهات حرف بزنم. بگو. نمیذاری بیام تو؟ داری مثل غریبه ها با هم رفتار میکنی. بفرما. بیا داخل. میخوای با جانان اینجا زندگی کنی؟ نگو برای چی اومدی اینجا؟ چطور؟ نکنه ناراحت شدی؟ شوخی کردم. راستش اومدم راجع به قضیه ازدواجتون باهات صحبت کنم. وقتی قرار نیست اتفاق بیفته برای چی حرف